سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز در خدمتتون هستم با آموزش این کیک مرمری فوق‌العاده خوشمزه. این کیک مرمری ساده و خوشمزه رو میتونید خیلی سریع و آسون درست کنید. بافت فوق‌العاده نرم و اسفنجی داره و به عنوان یک کیک عصرانه خوردنش با چای بسیار لذت بخشه. من که خودم عاشقش شدم، پیشنهاد میکنم شما حتما امتحانش کنید. برای درست کردن این کیک مرمری ساده و خوشمزه ابتدا 4 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم و 130 گرم شکر معادل 2/3 پیمانه رو بهش اضافه میکنم. 1 قاشق چایخوری وانیل میریزم و کمی هم نمک. حالا با همزن برقی مخلوط تخم مرغ و شکر رو تا جایی هم میزنم که به این حالت حجیم و کرمی رنگ شه. وقتی به این حالت رسید 100 میلی لیتر روغن مایع معادل 1/3 پیمانه و 1 قاشق غذاخوری رو در حین هم زدن اضافه میکنم و با همزن برقی هم میزنم. به 180 میلی لیتر شیر معادل 3/4 پیمانه احتیاج داریم. شیر رو هم کم کم در حین هم زدن اضافه میکنم و هم میزنم. شیر رو بیرون گذاشتم تا به دمای محیط برسه و بعد ازش برای این کیک استفاده میکنم. همزن رو خاموش میکنم و کنار میذارم. به 300 گرم آرد معادل 2 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 15 گرم بیکینگ پودر داخل الک میریزم و الک میکنم. من آرد رو طی 2 مرحله اضافه میکنم. کمی هم میزنم تا آرد حل شه. حالا بقیه آرد رو اضافه میکنم و الک میکنم. خوب هم میزنم تا آرد با بقیه مواد کیکمون کاملا مخلوط شه و مایع کیکمون به این صورت کاملا صاف و یک دست بشه. حالا مایع کیکمون رو به 2 قسمت تقسیم میکنم و نصفش رو داخل ظرف دیگه ای میریزم. 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو رو با 70 تا 80 میلی لیتر شیر معادل 1/3 پیمانه مخلوط میکنم. خوب هم میزنم و بعد اون رو به نصف مایع کیکمون اضافه میکنم. کمی هم میزنم تا مایع کیک شکلاتیمون کاملا یک دست بشه. من برای این کیک از قالب لوف به ابعاد 30 در 11 سانتی متر استفاده می کنم. کف و دیواره های قالب رو کمی روغن می زنم و بعد آرد پاشی می کنم طوری که همه جای قالب به آرد آغشته بشه. قالبمون رو به این ترتیب آماده می کنم. حالا مقداری از مایع کیک وانیلی رو وسط قالب می ریزم و به همون اندازه از مایع کیک شکلاتی استفاده می کنم و اون رو هم وسط مایع کیک قبلی می ریزم. این کار رو مرتب انجام میدم تا هر 2 تا مایع کیک وانیلی و شکلاتیم تموم شه. دوستان، آموزش انواع کیک های ساده خونگی داخل کانال هست. اگر تا به حال عضو کانال نشدید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگ رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. خیلی ممنون از لطف و همراهی شما دوستان عزیزم. وقتی که هر 2 تا مایع کیک وانیلی و شکلاتی رو داخل قالب ریختم و تموم شدن، با استفاده از یه سیخ چوبی به این صورت روی کیک رو طرح میندازم.
کیکمون آماده شد. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 45 تا 55 دقیقه قرار میدم تا کیکمون کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک ما کاملا پخته شده. کمی صبر میکنیم تا خنک شه و بعد از قالب خارج میکنیم. وای خدای من، این کیک بی‌نظیره، هم زیباست و هم طعمش رو نگم که فوق‌العاده است. پیشنهاد میکنم حتما درستش کنید. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید.